علیهن فی کسوتهن. یکم حقی که بالای شماست این است که وقتی که برای خود لباس می‌خرید باید برای همسر خود لباس خرید. وقتی بدن خود زیبا میکنی از لباس، باید که بدن زنی تو هم از لباس زیبا باشد. یعنی یکم حقوق مرد همین است که بدن زن را باید از لباسش تأمین کند. و دوم و طعامهن. دوم باید که زنها از طعام برخوردار باشند. یعنی وقتی که اگر شکم بی مرد وقتی که از طعام سیر باشد یا مرد در جای طعام میخورد، باید که فکر عیال خودم داشته باشد، باید که خاندان او هم از طعام تأمین باشد. دوم حقی که بالای مرد هاست این است که باید که زنها از طعام هم برخوردار باشد، لباس هاشون پوشیده باشد، شکم های زنها باید که از طعام سیر باشد. سوم وظیفه‌ای که بر ذمه مرد هاست ولا تضرب الوجه. پیغمبر گفتند وقتی که شما زنها را آداب میدهید باید که در چهره زنها شما نزنید. چهره زنها را باید که شما سیاه و کبود نکنید. چگونه ای که جمعه پیشین برای شما خبر دادم که پیغمبر در حدیث های صحیح گفتند که یکی زدن در جای ملایمی زن باشد و آلات هایی که زن را زدن می شود این باید که مسواک چوب باشد یا اینکه دستمال باشد. و دستمالش همین لطه هایی که ما و شما دست های خودم بعد طعام پاکیزه میکنیم، تازه میکنیم. گفتن زنها باید که به همین ها زده شود. و ضربهن ضربا غیر مبرح. یعنی چنان زنید که زنها را چنان آداب دهید که نه چندان سختی باشد. این لفظ پیغمبری خدا است. انا سوم گفتم پیغمبر شما مردها حقوق ندارید که در چهره زنها زنید. و چهارم ولا تقبیح. شما حق ندارید که زنها را دشنام‌های قبیح دید. این زنها را چگونه ای که امروز مردها خیلی دشنام‌های قبیح میدهند که نه پدری او میماند نه مادری او میماند نه اولادی او میماند. البته حالت غضب است. گاه می شود که این مردها غضبناک می شوند از حساب رفتارهای نادرست زنها، لیکن به هر حال این وظیفه مرد است و امر پیغمبر است که باید که مرد خودداری کند. مرد باید خودش را اداره کند. یعنی دشنام دادن مادری او، پدری او یا اولاد او بر مرد هیچ نتیجه نمی آورد، هیچ فایده هم ندارد، بلکه در این دشنام دهنده گناهکار می شود. این چهارم حقوقی که زنها بالای مردها دارند این است. پنجم پیغمبر گفتند ولا تحجر الا فی البیت. یعنی وقتی که اگر زنهای شما با شما ملال شدند، زنهای شما با شما قهری شدند، حالان که این زنها حق ندارند که با مردها ملال ایستند یا با مردها قهری ایستند، زیرا که هر ثانیه و هر ساعتی که زنها با مردها قهری می شوند در لعنت خدا گرفتار می شوند، در لعنت ملائکه گرفتار می شوند و اونها با همه درد با همه بلا این زنها بعدا مبتلا می شوند. یعنی هر وقتایی که زنها اگر مبادای با یک جنجال از زنها از مردها ملال شدند یا قهری ایستادند، در حال خوش به حال همون زنی که بخشش طلب میکند و حیات خود باز مثل اولش شیرین میکند. رسول اکرم گفت وقتی که اگر مبادای در بین شما اگر قهرگی پیدا شد یا اینکه شما خواهید که زنها را
یک آداب دهید، یک تعلیم دهید، شما جایگاه خواب را از پهلوی زن جدا کنید. الا فی البیت، لیکن در همون خانه که زن خواب است، در همون خانه جایگاه خواب جدا کنید. تو دیگر خانه و یا که از حولی بیرون نشو، زن در خانه تنها بگذار، بلکه همون خانه که شما خواب بودید برای آداب دادن زنها، یعنی برای آنکه زنها بفهمند که مرد از اون ملال است، برای آنه که این عملی من، یعنی زن باید که اینا در خیالش بگذراند وقتی که مرد جاگه خواب از او جدا میکنه، یعنی بگذراند که من یعنی کاری ناشایسته ای کردم که ملال شوهری من شد و او از پهلوی من جدا شد. باید که در همون خانه که زن خواب است، در همون خانه پیغمبر گفتن باید که مرد جاگه خوابش را جدا کند. این است حق‌هایی که، 5 حقی که زنها بالای مرد